تو ویدیو این هفته به جای دعوت کردن مهمون تصمیم گرفتیم که حتی بیشتر از قبل روی حال خوب بچه ها کار کنیم. پس به دوستامون که خودشون تا چند سال پیش کنکوری بودن و الان اون ور کنکور وایستادن پیام دادیم و ازشون خواستیم که تو قالب یه ویدیوی یه دقیقه یا حتی کمتر با کنکوری های صحبتی داشته باشن. اول کاری من خودم اولین کسی باشم که صحبت داشته باشم. خیلی هم تو صحبت خاصی ندارم، به عنوان کسی که تو گزینه 5 فعالیت دارم صحبت خاصی ندارم، ولی مهمترین چیزی که خودم حس کردم توی این روزای آخر به روان و فکر و ذهن خودتون مسلط بودن خیلی مهمه و حداقل خیلی که حالا کلی کنکور دادم تو این مدت، یعنی کنکور آزمایشی، کنکور سال پیش، چون آزمون سنجش‌های اخیر که خب دیگه جامعه، پس فکر کنید اون کنکور هم مثل همونه و بعد از اینکه اون کنکور رو میدید 3 سالی که پدرتون در اومده یو تموم میشه، زیپ میشه، فایل زیپ میشه، میره اون کنار. به خیلی اصلا به اونش فکر نکنید و کلن به چیزای دیگه جا زیاد هست برای فکر کردن بعد از اینکه کنکور میدید، انقدر وقت دارید تا بسونش با خیال راحت مثل خیلی از آزمون جامعه دیگه که دادیم برین آزمونتون بدین، اصلا هم نگران نباشین، هر چی آرومتر باشین و چیلتر نتیجه بهتر. خواستم بگم که دمت گرم که تا اینجاش اومدی، هیچی دیگه نمونده، مطمئنم و مطمئن باش که مزد زحماتتو میگیری بدون استرس، بدون نگرانی، ریلکس، خیالت راحت. چاکس. سلام، من احسان ایران‌پناهم، منم نیما باقرنژاد هستم. سلام و عرض ادب خلاصه بچه ها، ما سال پیش کنکور دادیم و وارد دانشگاه شدیم و 1 سالیه داریم اینجا تحصیل میکنیم، درسته؟ بله. فکر میکنید وارد یک جامعه بزرگسال شدیم، یک جامعه درست و حسابی، فکر میکنید دقیقا من نمیفهمم آخه یه مش بی با هم جمع شدن اسم خودشونو گذاشتن استاد، آخه من نمیفهمم تو 7 فصل رو چجوری میتونی تو 1 هفته بخونی؟ واسه من دیدلاین گذاشتی 600 ساعت تکلیف گذاشته واسه من که تو 2 روز حل کنم. آخه عزیزم یه لحظه صبر کن، من اینجا رو دارم. آخه پدر تو اومدی امتحان گذاشتی قبل معادلات، خب من اینو یا اونو حالا من قاطی شده الان چی بخونم؟ تو یه فکر میکنی درس میخونی سال کنکور میای تموم میشه؟ نه خیر دانشگاه آخه برای من، آخه من نمیفهمم تو براش درس میخونی، میای اینجا بدبخت میشی، میای اینجا داخل فکر کردی تمومه؟ خلاصه که آقا دانشگاه آه ولش کنی، طرف دارم نیستن اینو، طرف داره تو نیستن. دوستان خواستم میگم که اصلا هرس نخورید و اصلا نگران نباشید، چون که دانشگاه برای هیچ کس نیست. کنکور خب خیلی مهمه که شما هول نکنید سر امتحان و من در همین حد درسی بلدم، ولی حالا بعدن که قبول میشی داخل دانشگاه به نظرم خیلی حال میده، جالبه و حال میده، تلافیش در میاد در نهلکش میده و همین موفق باشی. سلام بچه های کنکوری، تا الان هر جوری بوده، بوده بد بوده، خوب بوده، متوسط بوده، این به بعدشو خیلی صرف بگیریم خودتون و با نظم درستتون بخونید، غذای سالم بخورین، شب از خوابتون نزنین، تو تایم تفریحتون با دوستاتون بگین بخندین، اشغال کنین و روحیتون رو بالا نگه دارین و به خدا هم توکل کنین و به قول یکی از دوستان حسام تو این یه ماه انقدر کاری که گفتم بکنین امجاش میره بالا و روزای آخر لذت زحماتی که توی 1 سال و مخصوصا توی 1 ماه کشیدین رو خواهید برد. بدرود. سلام عوض هم میخواستم بگم خسته نباشید و امیدوارم با نتیجه که بعد از کنکور میگیرید خستگیتون از بین بره. میخواستم به دوتون نکته اشاره کنم. 1 سعی کنید که هیچ وقت مخصوصا توی مدت زمانی که تا کنکور مونده خودتون با کسی مقایسه نکنید، چون شما از احوال زندگی اون فرد با خبر نیستید. نکته دوم اینه که درست کنکور یادونه مهمه، ولی همه چیز نیستش و زندگی شما با موفق شدن یا موفق نشدن توی کنکور خلاصه نمیشه.
و اگه یکی از آزمونایی که قبل از کنکور دارید میدید و خراب کردید، نگران نباشید، تا کنکور فرصت جبران کردنشو دارید و امیدوارم که موفق باشید. خدا نگهدار. سلام بچه ها، چه خبرها؟ داریم با آخره کنکور نزدیک میشین، هم میدونم خوشحالین هم استرس دارین که شاید کنکور رو خراب کنین، ولی اصلا کنکور مهم نیستش، چون که یه قدم خیلی کوچیک تو زندگیتونه و کلی قراره در آینده داشته باشین که شما رو، و اصلا مهم نیست که خراب کنین یا نه، بهترین تلاشتون رو بکنین، ولی خب اگه خراب هم بشه مهم نیستش، چون خیلی اتفاقای مهمتری تو زندگیتون هست. سلام به بچه های گزینه 5، میخوایم با عماد 3 نصیحت ها بکنیم اتون. رضا حرف نداری براشون چی بگم؟ از چی بگم؟ از همونی که گفتم میخوای بازم بگم، بچه های دو سه هفته دیگه احتمالا خوبی دارم. چه حرفی دارم؟ حرفی داری؟ واقعا به نظر اهمیتی نداره چه دانش داری؟ بابا دارم جدی شد دیگه بود کردی سه سال درسشو بچه‌ها من می‌خواستم بگم واقعا اهمیتی نداره چه دانشگاهی درس بخونیم، ما اون رشته‌ای که دوست داریم اونو صحبتی داریم که بخواد بشه کمک کنه. دو هفته الان دو هفته دیگه است. آره ببین که اصلا استرس صد شده میشه عزیز، تاش دوستم یهو تاش یه دست بابات می‌خواد یه دست ننت می‌خواد شده رفت، تموم میشه، تحمل کن تموم میشه، میره این قصه استرس میشه بچه‌ها میاد چه می‌دونم بولا آوردم سر جلسه تش مرگه ناراحت نباشی آلی آلی بعد آقا دور از شوخی یه چیزم که بخوایم بگیم، الان اینجا ما رشته تجربی داریم، رشته انسانی داریم، رشته ریاضی هم داریم. این رشته هم خیلی من حقیقتا نمیشناختم، محسن هم انتخاب 140 خورده ایش بوده، ولی الان از رشته هم راضیم. آره یعنی اگرم اون لحظه حداقل برای من اینجوری بودش که من تجربی بودم، رتبه‌مو که دیدم گفتم شاید لب مرز خوب و بد 6000 بود، یعنی پیراپزشکی شاید میتونستم یه چیزی بیارم، ذهنیتم این بود، ولی انتخاب رشته که نتیجهش اومد من دیدم چی قبول شدم پشمام ریخت حقیقتا. ولی الان بعد دو ترم خوندم میبینم رشتم رو دوست دارم حقیقتا، و این دو هفته رو به هر چی خوندید دیگه تموم شده، لش کنید برید سر امتحان راحت، هر چی بلدید. سه هفته آخر فقط مرور ورق میزنی زیست و فقط محافظه بابا عالی، مرسی که همراهیمون کردی. الو قربان باش دیگه، واقعا کسی من نمیشناختم تو دانشگاه با سلاطین اومدیم بودی از روز مافیای دانشگاه تهران. سلام بچه ها، من این ویدیو رو دارم برای گزینه 5 میگیرم و من خودم مهندسی برق میخونم، الان پایان ترمامونه و دارم دیفرانسیل پاس میکنم. خواستم اینو بگم که فکر نکنید کنکور بدید همه چی تمومه، سال آینده هم همین آشوکاس هست و بشینید درساتونو بخونید و خلاصه که اونجوری هایی هم که میگن نیست. از این قولا بهتون ندن، ایشالا هر کاری کردید میرید بهترینتون رو میذارید و با خوشحالی از سر جلسه برمیگردید، بعد هم که پیش یکی از ماهای دیگه تش مهمون خودمونید. موفق باشید فعلا. والا نمیدونم چی بگم، دوران سختیه، درکتون میکنم، منم گذروندم دوران رو، امیدوارم که راحت پسش بر بریم، واقعا راحتر از من، و اینکه خیلی رویا پردازی بکنید، واقعا برین تو اون دانشگاه مسیرشو، حالا اگه بچه اون همون شهری هستین که تو اون دانشگاه دوست دارین برین، ببین اخونتون چجوری باید برین دانشگاه، اگه که قرار خوابگاهی بشین از خوابگاه ببین چجوری باید برین دانشگاه، و خودتون رو متصور بشین و توی اون دانشگاه و تو تصوراتتون خودتون رو متعلق به اون جامعه و به اون دانشگاه بدونید. خیلی خوش می‌گذره واقعا، من چند هفته آخر این کارو می‌کردم و واقعا حال می‌داد.
و ولی خب واسه اینکه این تصوراتتون به واقعیت بپیونده باید خیلی زور بزنید و بدوید تو این دو هفته دیگه، خیلی باید بدوید. هر چقدر دویدید دمتون گرم، خسته نباشین، این آخرش هم باید بدوید تا برسید به این تصورات و خواستهات. همین دیگه، موفق باشید. بچه این روزای باقی مونده خیلی روزای مهمیه، اصلا نگید دیر شده، اصلا نگید من هرچی میخوندم و دیگه تا الان خوندم. توی این روزای باقی مونده همه تلاشتون بکنید، هزار خودتون بذارید، اصلا به رقیبتون فکر نکنید، فقط به جلو نگاه کنید، ایشالله بهترین نتیجه رو میگید اگه همه تلاشتون بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم، انا لله و انا الیه راجعون. سلام به همه رفقای کنکوری، عرضم به خدمتتون که الان توی دوره هستیم که دیگه هیچی نباید براتون مهم باشه. این که من این مبحث رو خوندم، این مبحث رو نخوندم، اینو مسلط نیستم، اون بخش مونده، این بخش آمار مونده، نمیدونم بخش گسسته مونده، اینا رو یاد بریزی دو. تو الان هر چیزی که خوندی و اگر به بهترین شکل ارائهش بدیم، مطمئن باشیم اون چیزی که انتظارشو داریم بهش میرسیم. مهم این نیست من یه رقم میشم، دو رقم میشم، سه رقم میشم، مهم اینه که به اندازه تلاشم به اون نتیجه مطلوبم برسم. یه چیزی هم در رابطه با روزهای آخر که دیگه چیزی نمونده بگم، من خودم اون یکی دو روز آخر متنی رو نوشتم، یه آهنگی هم روش ساختم، مشغول همون بودم. اون خیلی جذابه که اون روزای آخر یه به چیزی فکر نکنین، با قدرت بریم سر جلسه و بتر کنیم. در این روزها گرفته سختی ها بچه ها، کنکور میتونه سک و پرش خوبی باشه، ولی قرار نیست نه شما رو به اوج موفقیت برسونه نه به اوج بدبختی. در نهایت حال خوب شماست که مهمه و کنکور چه خوب چه بد میگذره و شما اونو میدین میره و سال دیگه شاید اصلا یادتون نباشه که بهتون چی گذشته و همه این چیزا تموم شده. ولی با همه اینا امیدوارم که موفق باشین. آره همین بود کلن دیگه بچه ها، تا همینقدر ویدیو فرستاده بودن و آوتروش هم که دیگه با علی سینا بودش. حالا ما درسته دیگه، ما احتمالا هفته بعد هم یه همچین روندی رو داریم، اما خب مخاطبمون گسترده ترن دیگه، شما هم دارید میبینید، خوده یه سری از کسی که دارن میبینن این ویدیو رو ممکنه کنکور داده باشن و قطعا استقبال میکنیم که بیان از خودشون ویدیو بگیرن بر ما بفرستن و ما بذاریم تو پارت دوم که میشه هفته بعد. ممکنه نتونید از خودتون ویدیو بگیرید، اوکی هم هست وایس بذارید، باز شرایط دیگه ای هم دارین با هم صحبت میکنیم، اصلا مشکلی نداره، با هم صحبت میکنیم. همین، امیدوارم که حالا کمک کرده باشه این ویدیوها بهتون و حتی ویدیوهای هفته بعد پیشا پیش بتونه بهتون کمک کنه. من دیگه صحبتی ندارم. تو چی؟ منم نه. نه فرام. خدا حافظ.